سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز اومدیم به محله گیشای تهران و میخوایم چند دقیقه رو با هم اینجا قدم بزنیم. محله گیشا در شمال غربی تهران و منطقه 2 شهرداری تهران قرار داره. اوایل دهه 40 شمسی خیابون گیشا میدون تیر ارتش بود. 2 نفر به نامهای شاپوریان و کیخسرو این منطقه رو برای کارکنان راه آهن از ارتش خریداری میکنن. بعد به قطعه های 300 متری تقسیم میکنن و در نهایت میفروشن. بعد از انقلاب ایران اسم این منطقه به کوی نصر تغییر نام پیدا کرد، اما هنوز خیلی از مردم اینجا رو به گیشا میشناسن. خیابون گیشا به صورت منظم زوج و فرد با معماری انگلیسی ساخته شده و 41 خیابون فرعی رو در شرق و غرب خیابون اصلی، یعنی همین جایی که الان داریم قدم میزنیم، جای داده. محله گیشا یکی از اولین محله های مدرن تهران محسوب میشه. از طرفی جزء اولین مناطقی بود که به سیستم فاضلاب شهری، خطوط گاز و تصفیه‌خانه آب محلی مجهز شده بود. محله گیشا تقریباً در تمام ساعات روز شلوغ و پر جنب و جوشه، چون تعداد زیادی فروشگاه، پاساژ و امکانات تفریحی و ورزشی در اطراف خودش داره. از طرف دیگه تعداد زیادی دستفروش هم کنار پیاده راه هستن که همه اینا باعث میشه حس زندگی و شور و نشاط تو این خیابون بیشتر باشه. از مرکز خریدهای معروف این منطقه هم بازار بزرگ نصره که نسبتاً پاساژ قدیمی و سنتی به حساب میاد و با طول 600 متر از محبوبیت بالایی بین مردم برخورداره. تو ویدیوهای بعدی فیلم پاساژ نصر رو به طور کامل براتون میذارم که باهاش بیشتر آشنا بشید.
دوستان عزیز، اگه تا اینجا همراه من بودید و هنوز عضو کانال نشدید، لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید و اگه از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید.